ضحاک کاری کرد که 6 ساله مادران ایران توی ماهی که قرار بود جشن شادی برگزار بشه ماه غم شد، ماه درد شد، ماه خون شد. ولی من مادر آبان همینجا قسم میخورم که به خاطر شاهزاده رضا پهلوی امروز شادیم و زادروز رضا پهلوی رو جشن میگیریم و به تمام ایرانیان شادباش میگیریم. اینا یه تیم شدن، تیم مافیا. هر کی پول تو جیب اینا گذاشت به برده اونا. درگیری بین تعدادی از مادران دادخواه جنبش‌های اخیر چیست؟ در تظاهرات هامبورگ چه گذشت و امیرحسین اعتمادی چگونه میانجیگری کرد یا نکرد؟ ببینیم پادشاهی خواه واقعی کیست؟ فرق بین انتقام و دادخواهی چیست و وقتی از خانواده‌های دادخواه حرف میزنیم از چه کسانی حرف میزنیم؟ چرا سامانه پهلوی به صورتی جدی مانع دادخواهی واقعی است؟ پشت پرده حملات به دادگاه آبان چه کسانی بودند؟ این حملات چگونه سازماندهی شد و چه نتایجی به بار آورد؟ شادی امین هستم و در برنامه این هفته ولتاژ علاوه بر پاسخ به این سوالات برای اولین بار بسیاری از اسنادی رو که بنا به ضرورت سالها در موردش حرف زده نشده بوده در مورد دادگاه آبان و پشت پرده حملات به دادگاه آبان با شما مطرح خواهم کرد. برای من ضبط این برنامه و فکر کردن راجبش و در آوردن تمام این اسناد کار ساده‌ای نبوده. این کار رو با درد انجام دادم برای اینکه در مورد مادرانی حرف میزنم که عزیزشون رو از دست دادن. من برای شمایی که ممکنه منو نشناسین بگم مادرم. حس مادری رو لااقل میشه فهمید، اما در مورد مادرهای حرف میزنیم داریم که عزیزشون رو ازشون گرفتن، در یک جنایت دولتی عزیزشون رو از دست دادن. اون زندگی از درون منفجر شده. آسیب هایی که تحمل کردن، سختی هایی که کشیدن، فقط این نبوده که عزیزشون رفته، بعد از اون هم زندگی آرومی نتونستن تجربه کنن، حتی نتونستن برخیشون عزاداری بکنن، برخی جسد عزیزشون رو هیچگاه ندیدن و نتونستن تحویل بگیرن. باور کنید ساده نیست، حتی ساده تر سکوت کنی تا اینکه حرف بزنی. اما من معتقدم ما وظیفه داریم در مورد این چیزا حرف بزنیم. برای کسانی که تجربه نکردن لازمه که تلاش بکنن که درد این افراد رو، این خانواده ها رو بفهمن و به رسمیت بشناسن. اما به رسمیت شناختن درد و رنج این عزیزان باعث نمیشه که نپردازیم به گفتمانی که دارن پیش میبرن، به رفتاری که در فضای عمومی دارن. اگه لازم نقد بشه نقدش بکنیم، اما این نقد میبایست به قصد ساختن، با نهایت احترام و با توجه به شرایطی که درش قرار دارن صورت بگیره. امیدوارم بتونم در کل این برنامه این نکات رو رعایت کرده باشم. خیلی ممنون میشم اگر بتونین نظراتتون رو برام بنویسین. بحث بسیار مهمیه. این بحث رو خودتون بین خودتون در هر جایی که هستین سعی کنین انجام بدین، به سوالاتی که مطرح میشه در این برنامه بهش بپردازید. بحث بسیار مهمی است. دلم میخواد اگر کانال رو سابسکرایب نکردید ازتون خواهش کنم که این کار رو بکنید و اگر برنامه رو دوست داشتید برای دوستان آشنایتون بفرستید. فراموش نکنید که این برنامه از طریق ماهواره به آدرسی که در زیر همین ویدیو اومده در ساعت معینی برای دوستان ایران پخش میشه. در عین حال فایل صوتی این برنامه در کانال تلگرام ولتاژ موجوده. ببینیم چه اتفاقی افتاد که در این برنامه ولتاژ برای من مهم بوده که راجبش بحث بکنیم. موضوع درگیری بین 2 تن از خانواده‌های دادخواه، اختلافات بین اینها و درگیری هایی که در تظاهراتی که به مناسبت سالگرد آبان در هامبورگ برگزار شده بود جلب توجه کرده و بسیاری از شما شاید این رو شنیده باشین. درگیری هایی که به اتهام اطلاعاتی بودن به هم میزنن، اتهام همکاری با جمهوری اسلامی و صادراتی بودن به هم میزنن و البته این درگیری بین آدم های ناآشنایی نیست. متاسفانه بین
محبوبه رمضانی مادر پژمان قلی‌پور و از طرف دیگه خانم سمیه صاریخانی مادر عرفان دشتی هستش که هر دوی اینها امروزه در هامبورگ به سر میبرن و هر دو از هواداران رضا پهلوی محسوب میشن. بارها اینا رو دیدین با عکس فرزندانشون در مجالس اینا شرکت کردن. برنامه در هامبورگ بعد از کلی مشکل سر ثبت کردن تظاهرات و حل اختلافاتشون که ما هنوز از جزئیاتش اطلاعی نداریم برگزار میشه، ولی انقدر براشون مهم بود این تظاهرات هامبورگ و میخواستن بسیج جدی بکنن که بالاخره از این آبروریزی که تو شهرهای مختلف نتونستن حتی 400-500 نفر رو جمع بکنن در بیان و امیرحسین اعتمادی بزرگ پا میشه از واشنگتن بلیت میخره میاد هامبورگ که در صف پشت مادران هوادارشون بیسته و عکس پویا بختیاری رو دستش بگیره. عکس پویا بختیاری رو وقتی دستش میگیره داره یه سیگنال میده، میگه ما مصادره میکنیم، هیچ کاری هم نمیتونید بکنید. چرا اینو میگم؟ سابقه برخورد و توهینایی که اینا به خانواده بختیاری کردن و با صبا بختیاری عمه پویا که برادرش منوچهر هنوز در زندانه، ببینید چه برخورد حذفی کردن. یعنی سیاست حذف رو با قدرت نمایش میده، میگه کشته شدتون رو مصادره میکنیم، ازش استفاده ابزاری میکنیم، اما صبا بختیاری رو که اعلام کرده بود هوادار پادشاهیه، ببینید چه برخوردی باش کردن. میگه نه تنها منو دعوت نکردن به نشست مونیخ، یادتونه گفتن خیلی گسترده بود، طیف‌های گوناگون، آسیب دیدگان گوناگون، خانواده‌های گوناگون، جمهوری‌خواه و کمونیست و مجاهد سابق همه رو جمع کرده بودیم در مونیخ زیر چتر رضا پهلوی. اینا صبا بختیاری رو راه ندادن، میره پشت در صبا بختیاری رو راه نمیدن. گوش بدین ببینین مکالمش با ناهید شیرپیشه مادر پویا بختیاری در اونجا میگه اینا میخوان ما رو حذف کنن و صدای ما رو ساکت کنن. یعنی اینا کوچکترین انتقاد صبا بختیاری به برخوردهای تند و بیادبانه امیرحسین اعتمادی رو نمیتونن تحمل بکنن، چه برسه شما به سیاستشون و شاهزادهشون و اینا حرفی بزنید. این مکالمه رو گوش بدید. دعوت که نکردم، بازم من گفتم اب نداره میرم اونجا که دیگه نوشتم به میزبانی. تو صدای منی نه جو انگار میخواست صدای پویا رو خفه کنن، میخواست صدای شما رو، صدای صدای ما هیچ وقت اونا تو خواب ببینن. ما صدامون تا ابد تو تاریخ ایران بلند و بلند. برم داخل. خب واقعا حق ما اینجا ضایع شده، واقعا دیگه از ما مبارزتر، از ما دادخواهتر. پسرم جوونم عزیزم الان زیر خاک پوسید، منم تو زندان پوسیدم. من چرا تو زندان پوسیدم؟ اتفاقی که افتاد این بود که خانم سمیه صاریخانی رو اجازه ندادن بره رو سن. به چه دلیل؟ الان توضیح میدم. صحبت رو گفتن مادرها بیان برن بالا، ما یه پرچم جلومون بود، این سه تا مادر از زیر پرچم رفتن بالا. خب رفت یهو مادر پژمان، اینو خیلی پشت من شاهد بودن، دیدن آقای امیر اعتمادی هم، حتی بهش گفتم آقای اعتمادی دیدی؟ خب اشکالی نداره. روشو کرد اینور، خودش مادر نوید بهبودی و مادر ابوالفضل امیرعطایی رفتن اینجوری که فقط دلم میخواد یک نفر دنبال من بیاد، با همون حالت ترشی که دیگه دیدین تو نجات بازرگانی. میخواد بره بالا، نمیذارن بره، جلوشو میگیرن، شروع میکنه داد و فریاد کردن. که با آقا تمام شده و این آقا خب تحت تاثیر این قضیه گویا بیهوشم میشه یا حالش بد میشه به هر شکل و اونا شروع میکنن مسخره کردنش. خودش میگه یکی مثل پسر شما نیاد منو تهدید کنه بگه آتیشت میزنم، خونتو میریزم. اگر بچه من زنده بود، یکی مثل اون پیمان که هزاران پرونده فحاشی داره اینجا. البته آقای پیمان در فضای اجتماعی این کاره هستن، اهل تهدید، اهل فحاشی با انواع کلمات
و الفاظی که شایسته نیست تکرار کنم و در اونجا هم گویا این اتفاقات میفته. ایشون میره به امیرحسین اعتمادی رجوع میکنه، ایشون میگه مسئله ای نیست. البته تاکید میکنه که هوادار پادشاهه و از پادشاهی خواهی هم کوتاه نمیاد و البته میگه خودش پادشاهی خواهی واقعیه، اونا نیستن. این دعوا به نظر میاد مثل این که در هر فرقه ای رخ میده همه در تلاشن همدیگه رو هول بدن، از رو همدیگه ردشن، به رهبر اولی برسن، به رهبر فرقه برسن. اما واقعیت این اختلافات از کجاست؟ خانم ساریخانی و دخترش هفته قبل از این ماجرا به برلین میرن برای شرکت در نمایشگاهی به نام آنچه باقی ماند. این نمایشگاهی است که توسط لادن بازرگان و خاطره معینی از خانواده‌های دادخواه دهه 60 به همراه انجمن خانواده‌های دادخواه این نمایشگاه رو تهیه کردن. این نمایشگاه در واقع آثار کاردستی یا اشیایی است که به این افراد، به قربانیان این دهه‌های گوناگون تعلق داشته. شما توی این نمایشگاه از دهه 60 رو میبینین، کشتار 67 رو میبینین، از اعدام شدگان بالای مدرسه رفاه رو میبینید، از جهانبانی گرفته تا هواداران مجاهدین تا کمونیستایی که در دهه 60 اعدام شدن و میاد جلوتر. بعد از اون کشتار جنبش دانشجویی هست، اعتراضات سال 88 هست و پس از اون 96 آبان 98 شلیک سپاه به هواپیمای اوکراینی، کشته شدگان زن زندگی آزادی و آسیب دیدگان این دوره. همه اینها در این نمایشگاه جایی رو، فضایی رو اشغال میکنن تا شما با این دردها و پیوستگی این رنج آشنا بشین، تا متوجه بشین که یک ساختاری از زمان شروع و حیاتش شروع به کشتار کرد و این رو شما در این نمایشگاه یک چرخ بزنید میبینید. چون میادش توی این نمایشگاه شرکت میکنه، من ایشون اونجا دیدم و خیلی های دیگه هم اونجا بودن از خانواده‌های دهه‌های مختلف و بعد از برگشتش مثل که باش تماس میگیرن، میگفتن چه کردی؟ رفتی نمایشگاه؟ چون رفت وایساد کنار خانواده. خب عکسش و فیلمش منتشر شد بلافاصله و ایشون بهش گویا گفته بودن چیکار کردی؟ رفتی تو جایی که چپیا هستن و ایشون بلافاصله استوری گذاشت، گفت من رفتم این نمایشگاه ولی از ماهیت واقعی برگزار کنندگانش اطلاع نداشتم و از شاهزاده عذرخواهی کرد. ببخشید خان بازرگان، مجبورم اسمتون رو بیارم. همون کسی که من رفتم اونجا برگشت گفت ایشون رفته تو گروه مجاهدان. من نمیدونستم اون برلین چه خبره. من رفتم نمایشگاه، یادگاری و خاطرات بچه‌ها، حنان کیا، محسن شکاری، همه رو لمس کردم، بوسیدم، زیارت کردم، اومدم. هیچ کس هم راجع به هیچ گرایش سیاسی صحبت نکرد. منو بسی به مجاهد. خب برای چی هفته قبل زنگ زدی به خانم بازرگان برای پول بزنه؟ خرج ترکیه شما رو خانم لادن بازرگان داد. چرا؟ حالا شد مجاهد؟ حالا شد آدم بد؟ من نمیخوام دفاع کنم بگم خوب یا بدا. چرا اونجا اون پول رو گرفتی؟ من رفتم یادگاری های بچه ها رو ببینم. اگر باعث سوء تفاهم برای دوستان شده من عذر میخوام. من خاک پای شاهزاده و خاندان پهلویم. شما باورتون میشه یک فرقه‌ای مناسباتی ایجاد کرده باشه که یک آدمی میادش به یک نمایشگاه آثار و اشیاء متعلق به قربانیان دهه‌های گوناگونی رژیم جنایتکار، یعنی برای رفتن به اون نمایشگاه، یعنی اگه امیرحسین اعتمادی قرار بود مجوز اینو صادر کنه صادر نمی کرد. خوشحال باشید که این نمایشگاه زیر دست اونا قرار نبوده تایید بگیره. اینا حتی برای دیدار نمایشگاه دستگیر میکردن. ببینید همون کارهایی که جمهوری اسلامی میکرد، گالری رو میبست برای اینکه نقاشی داشت که مثلا موهای زنه توش دیده شده بود. همینه ها. شما نمایشگاه نباید بری، شاهزاده ناراحت میشه چون اونجا کمونیستا رو کشته بودن، به ما چه؟ شما میریم با خواهر این کمونیستایی که اون سالا کشته شدن، مگه نمیدونید؟ همراهان پادشاهی در زندان به بازماندگان خانواده های دهه 60 میگن ما بر اون تنابداری که بچه های شما رو دار زد بوسه میزنیم. این حرف سلطنت در اتاق جنایات قبلی. حالا این پا شده رفته اونجا و بهش گفتن نه و شروع کرده اظهار ندامت و پشیمانی. خودش میگه رفتم به امیرحسین اعتمادی گفتم که اینجا داره این اتفاق میفته، نمیذارن من برم بالای سن.
و امیرحسین اعتمادی بهش گفته مسئله نیست، برید بعداً هم توی فضای اجتماعی همدیگر رو با هر تهمت و افترایی میخواین فوش بدین. ما به نمایشگاه رفتن شما کار داریم، اما کاری نداریم میخواین همدیگر رو چجوری بگیرید، نه اینکه جانبداری از یک طرف دیگر قضیه باشه. من هیچ کدوم از این طرفین رو به لحاظ سیاسی نه تایید میکنم نه باهاشون همدلم به لحاظ سیاسی. دعوای بین اینها اما آسیب زننده است، باعث تأسفه. شیوهی که به دعواهاشون میپردازن باعث تأسفه و دقیقاً جمهوری اسلامی از این گونه درگیری ها استفاده میکنه، برای اینکه دائم دارن به هم اتهام میزنن. حتی تا حدی این اتهامات پیش رفته که میگن فرزند تو توسط جمهوری اسلامی کشته نشد، اون رو متهم میکنه به اینکه خودکشی کرده، اون یکی متهم میکنه به اینکه رفته بوده برای خودش کت شلوار بخره تو راه زدنش. در بخش از این چیزها هم در مورد به ویژه کشته شدگان آبان واقعیت داره که بسیاری در خیابون بدون اینکه قصد اعتراضی داشته باشن کشته شدن، اما این چیزی از ابعاد جنایت جمهوری اسلامی کم نمیکنه و چنین برخوردهایی باعث میشه که جریان درگیری بین این دو نفر به یک سری موضع‌گیری‌های دیگه هم بیانجامه. همه دارن تلاش میکنن نشون بدن اینا پادشاهی خواهی ترن و ساریخانی زیاد پادشاهی خواهی نیست، اونم دائم داره عکسش رو روش تاکید میکنه. موضوع بچه ها، موضوع دادخواهی کاملا امری ثانوی و فراموش شده است تو این درگیری ها و آنچه که مهمه دلسرد کردن کسانی است که تو این حوزه تمام این سالها داشتن کار میکردن. چه فرقی میکنه که شما با فحش دادن به مادر فلانی یا مادر فلانی آدم ها رو دلسرد بکنید؟ اما این اولین دعواهای بین این خانواده ها نبوده متاسفانه. اگه یادتون باشه در زمانی که هنوز این خانواده ایران بودن، بسیاری از اینا هنوز ایران بودن، یه انجمنی درست کردن، انجمن خانواده های آبان، که با کمک سوران منصورنیا که اون موقع خارج بود شکل گرفته بود. بعداً معلوم شدش که خانواده پژمان قلی پور همشون عضو این انجمنن. با همکاری خانواده‌های دادخواه 1.5 سال گذشته ما انجمن خانواده‌های آبان رو تأسیس کردیم که الان پیمان که اینجاست میشه واضح اسم پیمان رو آورد. پیمان کساییه که از اول با ما همکاری کرد، یعنی اصلا جز مؤسسین بود، ولی خب خانواده‌های دادخواه زیادی هم هستن که از داخل ایران با این انجمن همکاری میکنن. سعید دامور برادر وحید دامور اطلاعیه‌ای داد و اینا رو متهم کرد که شما خون بچه هاتون رو به پناهندگی فروختین و خیانت کردین و همه اینا رو در واقع صادراتی هستید و غیره. دوستانی که به اسم آبان انجمن تشکیل دادن تشریف بردن اونور، در عرض 1 سال تشریف بردن رسیدن به آلمان. حالا که از ایران دور شدید و رفتید دنبال زندگیتون، لطفاً دیگه انگ مخبری به من و همسال من نزنید. ما تکلیفمون روشنه. بچه جون، ما با علی خامنه‌ای در افتادیم، ترس و واهمه‌ای هم نداشتیم. آخه تو مال این حرفا نیستی که این حرفا رو بزنی. اسم نمیارم، اونایی که باید بدونن میدونن منظورم کیه. خواهش میکنم بیشتر از این آبروی آبان و آبان ماهیا رو نبرید. شما باعث ننگ آبانید. اینا هم از اون ور او رو متهم کردن به مخبر و اطلاعاتی بودن. استوریای پیمان قلی پور، همین حرفایی که امروز هم دارن در مورد خانم ساریخانی میزنن، او در رابطه اینا میزنه و تو این درگیری هم همون اتهامات و افتراها رو و تخریب‌ها رو میبینیم و اینا البته جاهای دیگه وحدت عملایی داشتن، برمیگردیم بهش. من جمله بریم سر دادگاه آبان، اونجا بعد خواهیم دید که چطور برخی از این خانواده هایی که الان همدیگر متهم به اطلاعاتی بودن میکنن نامه‌ای میدن علیه دادگاه آبان. سر محتوای اون نامه و غیره میرم بعدن
ولی این تا اینجایی که به تاریخ درگیری های اینا برمیگرده، این داستان هم جزء بشه. همه این صحنه هایی رو که میبینیم و واژه ها و فرهنگی رو که در برخورد اینها با هم میبینیم، اما دلم میخواد که بگم تعمیم نباید داد به همه خانواده ها. نه تنها فقط به همه خانواده های آبان نباید تعمیم داد، بلکه خوشبختانه در دهه‌های گذشته مادران دیگری که سالها جنگیدن، ما کمتر از این نوع موارد رو درش میبینیم. در همین دوره‌ای که این اتفاق افتاد، در همین روزهایی که اینا در هامبورگ این حواشی رو تولید میکردن و با همین برخوردار میکردن، در ایران بسیاری از خانواده ها دور هم جمع شدن، عکس فرزندانشون رو در دست گرفتن، با هم همدلی کردن و تصاویرشون رو منتشر کردن که نه ما فراموش بکنیم و نه از تلاشمون برای جلوگیری از تکرار این فجایع دست برداریم. در آبان 98 بعد از اینکه دولت روحانی اعلام کردن که بنزین رو 3 برابر میکنن قیمتشو، در شهرهای گوناگون ایران در همون روز مردم به خیابون ریختن و تظاهرات های شکل گرفت. وقتی بعد از مدت 2 روز دیدن نمیتونن تظاهرات رو آروم بکنن، اینترنت رو قطع کردن و تونستن کشتاری رو سامان بدن که هنوز ما از جزئیاتش اطلاع نداریم. هنوز دقیق کشته شده ها رو نمیشناسیم و از تعداد دقیق کشته شده ها در اون دوره بی اطلاعیم. اما آماری که ارائه شده صحبت از 1500 کشته در اون دوره میکنن که تعدادی از این کشته شده ها رو تونستن مستند بکنن، اسامی و عکساشون جمع‌آوری شده و طبیعتاً پس از این اتفاقات خانواده های بسیاری تونستن هم رو پیدا بکنن، در شهرهای مختلف با هم دیدار داشته باشن و برای رسیدگی به جنایتی که در حق بچه هاشون شده وارد عمل بشن. بلا فاصله بعد از اتفاقاتی که در آبان افتاد و جنایاتی که از سوی جمهوری اسلامی رخ داد، ما آغاز به تحقیق در مورد این وضعیت کردیم و موفق شدیم 3 ماه بعد گزارشی رو منتشر بکنیم به اسم شلیک به قصد کشت. از سوی دیگه به فاصله کوتاهی مجدداً، یعنی 6 ماه بعد از اتفاقات آبان، گزارش دیگری منتشر کرد عدالت برای ایران تحت عنوان مضحکه عدالت که در اونجا به سیاست خامنه‌ای در رابطه با تقسیم بندی کشته شدگان در جریان حوادث آبان اشاره شده. در دوره‌ای به سر می‌بردیم که دولت روحانی مشغول مذاکره با غرب، همه چی رو به راهه. به همین دلیل متاسفانه این 2 گزارش به ما نشون داد که برعکس موارد دیگری که در مورد جنایات جمهوری اسلامی اگر گزارشی به جای ارسال می‌شد حداقل عکس‌العملی رو دریافت می‌کرد، متاسفانه هر دوی این گزارش‌ها با توجه به اون فضای عمومی که دول غربی در رابطه‌شون با ایران داشتن، نتونست این گزارش‌ها مقابله یا در واقع توجه این جامعه جهانی به خودش جلب کنه. به عملاً هیچ اتفاقی نیفتاد. با توجه به این بنبست در سطح بین‌المللی از یک سو و در داخل کشور از سوی دیگه، طبیعتاً دنبال راه حل سوم و آلترناتیوی میگشتیم و این راه حل سوم با توجه به تجربه بسیاری از کشورها، زمانی که مکانیزم‌های رسمی به کمک دادخواهی و به کمک قربانیان نمیان، درد اونها بیان نمیشه، اسناد ارائه نمیشه، جامعه از حقیقت مطلع نمیشه و حکمی صادر نمیشه که عدالت رو لااقل به لحاظ روانی بتونه اجرا بکنه، این کشورها جامعه مدنیشون معمولا یا گروه‌های قربانیان و آسیب دیدگان اومدن و نهادهایی رو ایجاد کردن که تحت عنوان تریبونال‌های مردمی یا دادگاه‌های مردمی شناخته میشه و معمولا یک هیئت قضات، یک در واقع تیمی از حقوقدانان بین‌المللی یا کسانی که در مورد جنایت علیه بشریت یا این گونه جنایات کار کردن تشکیل میشه که مستقلاً وظیفه رسیدگی به این
پرونده ها رو دارن، هیئت دادستانی شکل میگیره که شاهدا رو در واقع راستی آزمایی میکنه، اسناد رو جمع آوری میکنه و در اختیار دادگاه قرار میده، سوال جواب از شاهدان رو پیش میبره و الی آخر. چنین مدلی انتخاب شد برای تشکیل دادگاه آبان. با وجود اینکه این دادگاه ضمانت اجرایی نداره، حکمش در عین حال در روند دادگاه شاهد بودیم که بسیاری از شاهدان نیز حتی عنوان کردند که همین که میتونن دردشون رو بیان کنن، روایت رنجشون رو بگن، اون هم در حضور یک هیئت بین‌المللی که و از سوی دیگه رسانه هایی که دارن اینو میشنون و بازتاب میدن، این بخشی از پروسه دادخواهی بود واسه شون، بخشی از موضوع ترمیم و التیام زخم ها بود. به همین دلیل عدالت برای ایران به همراه 2 سازمان حقوق بشری دیگه پیشنهاد تشکیل تریبونال بین‌المللی یا دادگاه مردمی آبان رو دادن که وظیفه رسیدگی به جنایات آبان رو بر عهده داشت. این به فاصله کوتاهی پس از رخ دادن این جنایت داشت صورت میگرفت، یعنی در سالگردش، یعنی هنوز شاهدا هستن، هنوز حافظه ها زنده است، هنوز میشود بسیاری چیزها رو دوباره بازسازی کرد و به حقیقت اتفاق رسید. در سال 2020 نوامبر 2020 وقتی که ما تشکیل دادگاه رو در مصاحبه‌ای با تلویزیون ایران اینترنشنال اعلام کردیم و به عنوان زیرنویس امکان تماس با هیئت دادستانی اعلام شد، در همون روز بلافاصله بیش از 300 تماس از ایران گرفته شد که بعدها بسیاریشون به شاهدان این دادگاه پیوستن و روایت هاشون رو بازگو کردن. اصل بر این بود که امکان تماس از سوی خود اونها وقتی اعلام میشه، هر کس که میل داشت و به لحاظ امنیتی فکر میکرد میتونه با این دادگاه همکاری بکنه تماس میگرفت. وظیفه تماسگیری با شاهدان بر عهده دادگاه نمیتونست گذاشته بشه، بر عهده هیئت دادستانی و انجام اون. خود فرد تصمیم میگرفت که چگونه ظاهر بشه در دادگاه آبان، با پوشش چهره، بدون پوشش چهره، با اسم اصلی خودش یا با اسم مستعار. اینها انتخابایی بوده که شاهدین قبلا باشون برنامه‌ریزی شده بوده و تصمیمشون رو گرفته بودن و ما هیچ نقشی در اون نمیتونستیم بازی بکنیم. رابطه‌شون هم با هیئت دادستانی بوده. این روند اون دادگاهیش که تشکیل شد، هیئت دادستانیش به مسئولیت آقای حمید صبی که یک وکیل حقوق بشری شناخته شده بین‌المللی هستند کارش رو انجام میداد. مسئولیت برگزاری در وهله اول به عهده عدالت برای ایران با مدیریت شادی صدر بود و هیئت پنل قضات، این پنل متشکل از حقوقدانان بین‌المللی و کسانی بود که بسیاریشون تجربه زیست در جاهایی که سرکوب بوده، مقابله با جنایت علیه بشریت در بقیه جاهای دنیا این پرونده ها رو دنبال کرده بودن، درگیرش بودن. من جمله آقای زک که اونجا یکی از اعضای پنل بود. فقط به عنوان نمونه میخوام بگم از همراهان نلسون ماندلا در آفریقای جنوبی در مبارزات علیه آپارتاید بود در اون کشور و بعدها در نوشتن قانون اساسی آفریقای جنوبی ایشون جزء هیئت نگارنده اون قانون اساسی بودن و اینها همه نشون میده که این هیئت دادستانی که و هیئت قضات که بدون هیچ گونه چشم داشتی، همونطور که میدونین این کارها داوطلبانه صورت میگیره، این همه شهادت ها رو گوش میدن، اسناد رو بررسی میکنن، این پرونده ها رو میخونن، مقایسه میکنن، قوانین داخلی رو میخونن و بسیاری کارهای دیگه تا بتونن رأی بدن که به لحاظ حقوق بین‌الملل قابل اتکا باشه. بلافاصله پس از فراخوانی که ما دادیم برای تماس شاهدان با ما، یک اکانتی تشکیل شد به اسم 1500 تصویر، که اکانتی که نمیدونستیم کی پشتشه. فکر میکنم خیلی ها نمیدونستن در اون دوره. در ظاهر اکانتیه که اومده میگه 1500 نفر تو آبان کشته شدن و ما تصاویر اینا رو به ترتیب به این کشته شدگان چهره میدیم و این کار بسیار پسندیده است. انقدر اینا تونسته بودن با تماسایی که با خانواده ها داشتن و نشون دادن این تماسا خودشون رو به عنوان بخشی از این دادخواهان جا بندازن و اعتماد جلب بکنن که گویا کسی براش سوال نبود که بالاخره ما باید بفهمیم پشت این کیه.
و به این ترتیب اینا اومدن جلو تا اینکه اتفاقی در درون خود ایران افتاد که نرگس محمدی و شهناز اکملی مادر مصطفی کریم بیگی که از کشته شدگان 88 اعتراضات سال 88 هست با هم، و این خب خیلی با ارزش بود، از دادخواهان جنبش قبلی میان و به کسانی که در این دوره آسیب دیدن و فرزندانشون از دست دادن تسلیت میگن، با هم سر خاکهاشون میرن و این اتفاقا در واقع اتفاق خجسته‌ای بود برای ایجاد همدلی بین خانواده های قربانیان دهه های گوناگون یا دوره های گوناگون. نرگس محمدی در پی این دیدارها مصاحبه‌ای داره با من و تو که در اونجا میگه که وقتی صحبت با این مادرها متوجه شدن که اتفاقا اونها در واقع حتی به دنبال انتقام نیستن، اونها بیشتر دغدغه این رو دارن که اگر ما داغدار شدیم، اگر ما فرزندانمون رو به ناحق از دست دادیم، مادر دیگری پس از ما به این رنج مبتلا نشه. 1500 تصویر چیکار میکنه؟ این جمله رو میگیره و میاد میگه ای خانواده چه نشستید که نرگس محمدی نمایندگی شما رو گرفت و در واقع داره لاس میزنه سر این که انتقام نباشه و به جای شما داره حرف میزنه. یعنی چی؟ یعنی تماس میگیریم که اگه حرفی دارین برای ما بنویسین، یا بهشون پیام میداده اگه میخواین این نرگس محمدی رو باید جلوش وایسیم الان بنویسید، ما هم بازنشر میکنیم. و دائم در واقع خانواده ها رو به عنوان حامی خانواده ها و پلتفرمی از خانواده ها برای خانواده ها دارن معرفی میکنن و این موضوع و فضایی که ایجاد میکنه و معلوم نیست چقدر تماس پشت پرده هم با خانواده ها میگیره و تحریک میکنه، اما باعث میشه که بخشی از خانواده ها بیان و علیه نرگس محمدی، همونایی که تا دیروز باش رفتن سر مزار بچه هاشون، همونایی که باش کنارش نشستن و باهاش همدلی داشتن، همینها یهو بر اساس این تحریک 1500 تصویر میان و علیهش می نویسن. 1500 تصویر هم اینا رو بازنشر میکنه. میگه در اکانت 1500 تصویر این منتشر شده بود. خانواده های آبان به نرگس محمدی که از زبان آنها صحبت میکند، در صورتی که نرگس محمدی میگه من تا جایی که متوجه شدم این خانواده ها اینو میخوان و قطعا خانواده ها نظرات گوناگون دارن، اما اگه شما بخواین دعوا را بندازین و بنزین در آتشی بریزید و این کار رو بلد باشید یا آموزش دیده باشید، این شیوه جزوشه. خانواده های آبان به نرگس محمدی که از زبان آنها صحبت میکند واکنش نشان دادند. مادر پژمان از کشته شدگان 98 میگوید ما راهمان راه بچه هایمان است. همه جا فریاد زدم من. مادر جاویدنام پژمان قلیپور تنها چیزی که آرامم میکند انتقام است و قلب کسی که قلب بچه‌ام را نشانه گرفت. این در واقع علیه آنچه که نرگس محمدی گفته خیلی انتقام نمیخوام. خانم قلیپور میگه نه من انتقام میخوام، اصلا انتقامم درکم دقیقاً کشتن اون آدمه. خب اینم یه درک دیگه. اما فقط همین نبود. در همون موقع که یکی دیگه از اعضای این خانواده ها، ببینید در 1500 تصویر علیه نرگس محمدی چی می نویسه. برادر برهان منصورنیا یعنی سوران منصورنیا از دیگر کشته شدگان آبان 98 در پیامی به 1500 تصویر، یعنی 1500 تصویر موفق شده کانال تماس و ارتباط اینا رو همه رو بگیره و بشه سخنگوشون. این صحبت ها را تایید نمی کنیم، یعنی صحبت های نرگس محمدی رو، و اصلی ترین خواسته های ما انتقام و دادخواهی است. البته که اینها با هم نمیخونه، ولی ایشون در مقابل نرگس محمدی این موضع رو اعلام میکنه. همچنین خانواده های داستانخواه و سرتیپی که فرزندانشان را در اعتراضات ایران از دست دادن از عدم تایید این صحبت ها نمیشه. در مجموع اونجا هم 20 تا خانواده رو علیه این صحبت و مصاحبه نرگس محمدی میتونن بسیج بکنن. به نظر میاد قدرت دسترسیشون برای اقناع همین 20 خانواده است.
در اونجا در اوله کار و بعدا میبینیم که در اتاق دادگاه آبان هم چه اتفاقی میفته و حرف میزنیم سرش که کیا پشت داستان تخریب و حملات به دادگاه آبان بود. یعنی دائم داره به این طبل دعوا ایجاد کردن بین کسانی که از دادخواهی حمایت میکنن به عنوان شخصیت‌های سیاسی و حقوق بشری و از سوی دیگه با خانواده ها. اینو از اینجا شما آغاز جدیش رو میبینید که هدفی در کاره، هدف به قول معروف نی برای وصل کردن آمده که فصل بکنه. همیشه هم یه قربانی وجود داره، همیشه هم یه کسی هست که در واقع اومده اصلا و داره سوء استفاده میکنه از خانواده ها. این گفتمان در واقع 1500 تصویر بوده که تونسته باهاش این در واقع فضاها رو ایجاد بکنه و درگیری ها رو دامن بزنه. در عین حال یکی از خانواده ها بعدن پس گرفت مثلا حملش رو و گفتش که ما نمیدونستیم دقیقا جریان چیه، به ما این گفته شده بود و بعدم فهمیدیم فلان. یعنی نشون داده میشد که اینها از سیاست در واقع تحریف واقعیات برای پیشبرد سیاستشون دارن استفاده میکنن. بسیار ناعادلانه، البته بدون هیچ دلیلی میبینیم که علیه نرگس محمدی موضع میگیرن و باعث میشن که این ارتباطات و این فعالیت ها اونجایی که دقیقاً قدرت جنبش دادخواهی است، یعنی پیوستگی جنایات، یعنی پیوستگی شاهدان دادخواهان با هم علیه یک سیستم کشتار، این رو میاد و توش ترک ایجاد میکنه. اولین فعالیت تکان دهنده 1500 تصویر در اون دوره است. این باعث میشه که بسیاری شک بکنن، بسیاری در مورد رویکرد این اکانت شک بکنن، سوال براشون پیش بیاد. ما از همون موقع و به همین دلیل این برخوردها تذکر دادیم، به بسیاری هشدار دادیم، برای بسیاری نوشتیم و خواستیم که در پروموت کردن این اکانت دست نگه دارن، صبر بکنن، ببینیم پشتش کیه و چگونه میخوان اینا در بین این فضا حرکت بکنن، با چه روی کردی. متاسفانه موفق نشدیم. از مسیح علی نژاد که از پروموت کننده های این اکانت بود و خیلی فعال این کار رو انجام میداد، استوریشون میکرد، ازشون دائم نقل قول می آورد و غیره، البته بعداً قربانیشون شد. و همینطور از بسیاری از خبرنگاران، از شاهد علوی بگیرید تا کسانی که فکر میکنن خیلی در مورد مسائل امنیتی هم حساسن و اطلاعات دارن و خبرنگار تحقیقی هن، همه اینا تا رسانه‌های بزرگ در صفحات خودشون مثل ایران اینترنشنال، رادیو فردا، BBC، همه اینا دائم در حال پروموت کردن اکانتی بودن که اطلاع نداشتن پشتش کیه. اینها در خارج از کشور بودند رو دائم داشتن تبلیغ 1500 تصویر رو میکردن و اعتماد عمومی رو بهش جلب میکردن. در داخل هم کسانی چون حسین رونقی پشت این قضیه بودن که اومدن و نوشتن که اینها بچهای کف خیابونن و از صادقترین آدم ها دارن برای دادخواهی مبارزه میکنن. یعنی معرفی تاییدآمیز، یعنی اگه منو قبول داشته باشین من اونا رو قبول دارم. و البته بعداً هم گویا فعالیت‌های مشترکی در جاهای دیگری داشتن. این تنها فعالیت 1500 تصویر نبوده که بیاد یه عده رو بسیج کنه علیه یکی از حامیان جنبش دادخواهی و مبارزین علیه اعدام، یعنی نرگس محمدی. نه، ادامه پیدا میکنه. وقتی که سازمان عفو بین‌الملل یک گزارشی داد و اسامی و مشخصات و تصاویر بیش از 304 نفر از کشته شدگان اعتراضات آبان رو معرفی کرد و در این گزارش عنوان کرد، 1500 تصویر اومد گفت آی خانواده چه نشستید، 1500 تا کشته شدن و اینا اومدن میگن 300 تا کشته شدن، آمار رو آوردن پایین. خب معلومه که هر خانواده احساس میکنه که میتونه فردا مورد حذف قرار بگیره، اینا دارن حذف میکنن، در صورتی که در اون گزارش بارها گفته شده که اینها لیست اسامی و مشخصات دقیق کسانی است که ما، یعنی به عنوان عفو بین‌الملل، یعنی اونا تونستن تایید و راستی آزمایی بکنن. نه،
این رو همه جا باید جور دیگه‌ای در بوق و کرنا کرد. هنوزم کسایی هستن که زیر پستای مربوط به آبان میان مینویسن یادتونه یه عده، البته به عدالت بر ایران هم میارن جزوش، ما هم میارن جزوش، ولی واقعیت اینه که سازمان عفو بین‌الملل نه آمار رو پایین آورد و نه آمار دقیقی از کشته شده داشت که ارائه بده. اینها تونسته بودن با 304 مورد قربانیان رو شناسایی بکنن، ولی مگه کسی گوش میکرد؟ دائم میگفتن آمار 1500 و اینا که 300، پس دارن برای دولت روحانی سفیدشویی میکنن. در صورتی که هر کسی میدونه وقتی شما میتونید 304 تا رو شناسایی بکنید و با عکس و مشخصات و اسمشون بنویسید، قطعا تعداد کشته شده ها میتونید تصویر بکنید که حداقل 3 برابر این تعداد باید باشه. چون میدونیم در فضای ایران بسیاری از خانواده ها اصلا نمیدونن به کدوم سازمان بین المللی میتونن رجوع بکنن یا با فشارها و تهدیداتی که میشن این کار رو نمیکنن. برای همینه که آن کسانی که اومدن و مشخصات دادن به این معنی نیست که کلیت قربانیان رو در بر میگیرن، ولی این دعوا رو 1500 تصویر تا اونجایی به راه انداخت که اومد ادعا کرد که در خیاب و اومدن اسپیس میذاشتن، صداشون دیگه معلوم بود، در فضاهای مجازی با صدا میامدن حرف میزدن، ولی کسی نمیدونست اینا که هم گفتن ما ایرانی کف خیابون بودیم، ما خیلی در واقع از روی اجساد گاهی اوقات رد می شدیم. من یادمه در یه اسپیسی ازشون سوال شد که خب اگر شما چنین صحنه هایی رو روبرو شدین و چنین، چرا فیلم برداری نکردین، چرا ثبت نکردین؟ و این جوابش این بود که ما یه عده آدم های بی پول درون ایران با موبایل های قرازمون امکان فیلم برداری نشه. یعنی شما تصور میکنین یه دختری از یه خانواده زحمتکشه داره اونجا زندگی میکنه و حتی حالا اومده بودن با اون موبایلاشون در فضای مجازی، در کلاب هاوس، در توییتر و غیره حرف میزدن، ولی میگفتن خب قراضه است و شما باید باور میکردین یه همچین تصویری از گردانندگان 1500 تصویر براتون ایجاد میشه. و در اینجا، در این نقطه، در واقع در جایی که دوباره یکی از سازمان‌های بین‌المللی که راجع به آبان نوشته چنین مورد تخریب قرار میگیره، یکی از دلایلی بود که برخی اضافه شدن به طیف و مجموعه کسانی که شک داشتن به 1500 تصویر، اما همچنان عده‌ای هستن که اینا رو دارن معرفی میکنن و بهشون اعتبار میدن بدون اینکه بدونن کی پشتش. به هر رو با وجود همه این نوع سمپاشی ها علیه برگزار کنندگان دادگاه آبان، در آبان 1400 یعنی تنها 2 سال پس از کشتار آبان، جلسات استماع دادگاه آبان آغاز به کار کرد و اولین شاهد این دادگاه من امین انصاریفر از ایران، شهرستان بهبهان، من سوگند میخورم حقیقت رو گفته، حقیقت رو بگم و غیر از حقیقت هیچ حرفی دیگه نزن. با شجاعت تمام نشست با چهره خودش جلوی دوربین از داخل ایران جریان قتل فرزندش رو توضیح داد. کالبد شکافی نشون داد که اسلحه کلاشینکوف به سر من خورده. فکر میکنم همه کسایی که دادگاه آبان رو دنبال کردن این آغاز شهادت ها بسیار تکان دهنده بود. پس از اون مسیح علی نژاد که به عنوان شاهدی که با خانواده ها در ارتباط بود و اطلاعاتی داشت و فیلم هایی براش ارسال شده بود در این دادگاه حضور داشت. در اونجا فیلم هایی از شهادت و روایت های خانواده ها رو پخش کرد، من جمله 2 شهادت از خانم محبوب رمضانی، مادر پژمان قلی‌پور و مادر ابراهیم کتابدار. صدای مادر پژمان قلی‌پور هم در واقع نمایندگی میکنه بسیاری از خانواده ها رو که خواستار برگزاری دادگاهی بین المللی هستند برای محاکمه و مجازات تک تک سران جمهوری اسلامی. از دادگاه خواهش میکنم صدای مادر پژمان قلی‌پور رو اگر ممکنه پخش بکنن. همه عزیزان، من محبوب رمضانی، مادر پژمان قلی‌پور هستم.
جوان 18 ساله‌ای که توی آبان 98 کشته شد و من مادر به خاطر اینکه میگم قاتل بچم کیه مجرمم. تهدیدم میکنن و میگن نباید بگی قاتل بچت کیه. این شهادت ها اونجا پخش شد و خب خانم ناهید شیرپیشه تماس گرفتن و گفتن که میخوان شهادت بدن در مورد فرزند خودشون پویا بختیاری و دادگاه با وجود اینکه تمام روند شهادت ها تنظیم شده بود شهادت خانم ناهید شیرپیشه رو پذیرفت خارج از دستور بشنوه و خانم ناهید شیرپیشه خوشبختانه در این دادگاه شهادت دادن. من ناهید شیرپیشه هستم، مادر جانبافته راه میهن پویا بختیاری. در روز جلسات دادگاه که 5 روز طول کشید که از صبح تا عصر شهادت ها شنیده بشه، عده بسیاری از داخل ایران با پوشوندن صورتشون اما با هویت واقعیشون که قبلا توسط دادستانی راستی آزمایی شده بود اومدن و شهادت دادن. در تمام این 5 روز روند دادگاه و شنیدن شهادت ها و سوالات قضات و دادستانی از شاهدان به طور مستقیم هر روز از طریق تلویزیون ایران اینترنشنال رو به ایران پخش میشد. همینطور از سوی بقیه رسانه ها مثل صدای آمریکا، رادیو فردا و همینطور کیهان لندن و BBC به طور منظم از این دادگاه گزارش ارائه میشد و یادم اون موقع یکی از حقوقدانان یا وکلای ایران با ایران اینترنشنال مصاحبه میکرد. در اون مصاحبه گفت که بسیاری از دوستان همکارا و کسایی که من میشناسم این روزها سر کار نمیرن برای اینکه این دادگاه یک کلاس درس دادخواهی است، برای اینکه شما میبینید چگونه شاهدین، کسانی که عزیزشون رو از دست دادن، میشینن و به سوالاتی پاسخ میدن که براشون دردآوره، حتی ممکنه براشون بی‌معنا بیاد. وقتی از پدر فرزاد سوال میشه که از کجا شما میدونین که فرزاد این گلوله‌ای که بهش شلیک شده از سوی جمهوری اسلامی بوده و باید پاسخ این سوال رو بده و تصور بکنید در آینده‌ای که امیدوارم نه چندان دور این دادگاه ها به طور واقعی در داخل ایران تشکیل بشه و بعد اگر دادگاه‌های منصفانه قرار است باشد که باید باشد، بعد وکیل یک جنایتکاری هم اونجا نشسته و داره دلایل عکسش رو میاره، شواهد عکسش رو میاره و اینها همه روندی بود که به نظر من خیلی مهم بود برای اینکه حامیان روندهای عادلانه دادخواهی و همینطور دادخواهان بتونن باهاش آشنا بشن. اعتبار دادگاه آبان از شاهدینی بود که اونجا شرکت کردن، از آسیب دیدگانی بود که اومدن و با شجاعت حرف زدن، از کسانی که با وجود خطرات امنیتی بسیار ریسک کردن، اعتماد کردن و اومدن رو به جامعه جهانی و برای ثبت در تاریخ روایتشون رو بازگو کردن. Mr. Chairman, you have a video of the scene, but the scenes are extremely graphic and we would like to warn everybody here and the panel that there will be very tragic scenes and maybe very disappointing. Please show it. در این حال فراموش نکنیم ریزشی های از نیروی انتظامی و مقامات ارشد در جمهوری اسلامی، ما این اولین بار هست که ریزشی رو میبینیم
که با گفتن حقیقت یا بخشی از حقیقت یک اتفاق مهم و یک جنایت پیوند میخوره. یعنی اینها ریزش خودشون رو با طرح حقیقت در پیشگاه یک دادگاه میان و بیان میکنن. این بسیار مهم هست. اگر کسانی از دستگاه جنایت جدا میشن، اولین وظیفهشون برای اینکه جامعه اونها رو بشنوه این هست که حقیقت رو بگن چی میدونن از اون جنایتی که رخ داده و این رو به پیشگاه قضاوت جامعه بگذارن. و این کار رو اینها کردن. بسیاری کسانی که در رده‌های مختلف حاکمیت و تصمیم گیری حضور داشتن یا توی نیروی انتظامی بودن، چه کسانی که سرپیچی کرده بودن از اجرای دستورات برای کشتن مردم، چه کسانی که اطلاعاتی داشتن اومدن و حرف زدن و هویت اینها ناشناس موند، اما برای هیئت دادستانی روشن هست و در اسناد دادگاه برای آینده موجوده. حالا گفتم که این ریزشی ها اومدن و با گفتن حقیقت پیوند خواهد خورد در واقع ریزششون، و این رو مقایسه بکنید با کسایی مثل نجات بهرامی، مثل مهدی نصیری، مثل کسانی که یه موقعی معاونت در واقع توی وزارت امور خارجه کنار ظریف می نشستن و معاملات بین المللیشون رو براشون رقم اعتبار بین المللی براشون می خریدن، مثل صادق بیگدلی و بسیاری دیگر. اون یکی رئیس دفتر کروبی بوده، اون یکی در فلان نهاد کار میکرده، اون یکی پاسدار بوده. همشون الان در سامانه پهلوی مشغولن و مشغول البته فحش دادن به 57 ها و بقیه و سازمان حقوق بشری و اصلا حقوق بشر و تبلیغ اعدام میکنن. اینها نوعی از ریزشی هستن که با روندهای دادخواهی و آنچه که ازشون انتظار میره بیگانن. نه ما حقیقتی رو میشنویم از اینها، نه نقش خودشون رو توضیح میشنویم و نه اسنادی رو کرده باشن از پشت پرده این جنایات. این البته میتونن بگن سهیم نبودن، ولی داریم راجع به جایی که خودشون بودن حرف میزنیم و میبینیم که چه سکوتی برشون حاکمه و تبلیغ این که میتوانی جنایت کنی، میتوانی در جنایت دست داشته باشی، میتوانی در چرخاندن چرخ جنایت یکی از مهرهاش باشی، بیای بیرون و بلافاصله بخشیده میشی و یه عکس هم با شاهزاده داشته باشی که دیگه کار درسته. و حالا بریم سر بقیه داستان دادگاه آبان. اما خب همه این اتفاقات داره میفته، این اسناد رو میشه، جامعه جهانی توجه نشون میده، دائم رسانه‌های فارسی دارن راجبش حرف میزنن، مردم تو ایران دارن راجبش حرف میزنن. گزارشاتی که ما دریافت میکردیم در هر گوشه و کناری بحث دادگاه آبان بود و بعد جمهوری اسلامی ساکت بمونه. قطعا نه. جمهوری اسلامی بلافاصله دست به کار شد، در همون موقع شروع کردن زدن دادگاه آبان، تخریب سازمان‌های برگزار کننده و مشخصا ادعای این که دروغ، شاهدا دروغن، لباس اون یکی غلطه، اون یکی این تنش نیست و با این شیوه سعی کردن در واقع موضوع اصل دادگاه آبان رو که روشن میکرد و روایت قربانیان بود رو زیر سوال ببرن، از بحثا خارج بکنن و حاشیه سازی بکنن دورش. در دور دوم تا اونجا پیش رفتن که وزارت امور خارجه جمهوری اسلامی از دولت انگلیس با نامه رسما خواست که دادگاه آبان رو متوقف کنه. اینا فکر کرده بودن اینجا هم سازمان امنیت جمهوری اسلامی. آنچه که شما در مورد این دادگاه‌های نمایشی در لندن هم فرمودید نکته رو عرض کنم. البته هر نمایشی کارگردانی داره، بازیگرانی داره، استیج رو یه براش فراهم می‌کنن، تماشاچی میشینن جلوش. ما اعتراضات جدی خودمون رو به مقامات انگلیسی اعلام کردیم و بهشون اعلام کردیم که این رفتارهای نابخردانه متناسب با عمل مسئولانه یک دولت در نظام بین‌الملل. این کسانی که در آبان عزیزانشون رو از دست دادن و یا شاهد یک جنایت بودن دارن حرف میزنن رو به جامعه داره بهشون گوش میده. شنیدن روایت و درد قربانیان و به رسمیت شناختنش اونجا داره رخ میده و این قطعا نمیتونه جریاناتی رو که مخالف این روندهای دادخواهی، یعنی همدلی اجتماعی، یعنی بیداری وجدان اجتماعی و حمایت از آسیب دیدگان و قربانیان هستن رو خواهان نیست، برای اینکه اون قدرتی ایجاد میشه که تمام ساختارهای این نظم رو زیر سوال میبره. خب چه کسایی دست به کار میشن؟
اتاق فکر دستگاه امنیتی فکر کرده که چگونه میتونه بین اینها دعوا را، یعنی درگیری و اختلاف انداختن بین فعالین، خانواده ها، سازمان ها، درون سازمان ها و همه اینها میدونیم که در بسیاری موارد سازماندهی شده پیش رفته در این سالها. در بین خانواده ها هم چنانچه هوشیاری کافی در جایی نباشه بهترین مکان هست برای ورود دستگاه اطلاعاتی. پس از برگزاری موفق دادگاه آبان 1500 تصویر قهر میکنه، یهو در فضای مجازی اعلام میکنه که ما کارمون رو متوقف میکنیم و از این پس این رو به گروه دیگری میسپریم. من نمیدونم این گروه کیه که شما بهش این همه ارتباطات با خانواده ها، پیام های پشت صحنه در اینستاگرامتون و غیره رو و این مجموعه‌ای که درست کردید و ادعا میکنید که براتون خیلی مهمه رو دارید میدید به یه گروه دیگه که حتما باید خیلی بهش اعتماد داشته باشین. ما هنوز نمیدونیم خود اون گروه اول کی بود تا بفهمیم گروه دوم کیه که اینا بهشون دارن این مجموعه رو اعطا میکنن. و در اونجا میگن، توییتشون هست که توی توییتر گذاشته، میگه که فعالیت 1500 تصویر به شکل فعلی به پایان رسید، به اون شکلی که تا حالا براتون توضیح دادم و مسئولیت صفحه به گروه دیگری تحویل داده میشه. یه گروه حاضر و آماده‌ای وجود داره که ما ازش بیخبریم تا با روش‌های دیگری مبارزه را ادامه دهد. قول روش‌های دیگه دادن. چه روشیه؟ اینا تا حالا داشتن دعوا را مینداختن و با خانواده ها رابطه میگرفتن و اعتماد جلب میکردن، رسانه‌ها هم داشتن اینا رو تبلیغ میکردن. اون یکی میخواد چیکار کنه؟ اون گروه جدیده. حالا ببینیم اساسا تحویلی صورت میگیره یا نه و اون گروه جدید کیه. به این موضوع میپردازم. ادامه توییت میگه روش هایی که شاید دیگر کسی نتواند حقیقت را این گونه تحریف و خون عزیزترین فرزندان این آب و خاک را به قبیح ترین شکل و به نام دفاع از حق آنها پایمال کند. به نظر میاد یه عده قبیح رو اینا شناسایی کردن، اما امکانات خودشون تنها در اون حد بوده که اختلاف بندازن. الان دارن به یه تیمی میسپرن تهدیدآمیز، دیگه یه کاری میکنه که دیگه تا ابد نتونید تکون بخورید. این پیام 1500 تصویره. و الاش اینا کیان این قبیح هایی که خون پایمال میکنن و اینا؟ خب چرا اسم نمیاری؟ در واقع یک دشمن ساختگی طرح میشه تا بعدن بتونن بهش حمله بکنن، بهش اسم بذارن. اما همه متوجه میشن که مثل این که در اتو دادگاه آبان حرف میزنه، چون تنها اتفاقی که در اتو خون عزیزترین فرزندان این آب و خاک افتاده اتفاقا در خارج از کشور اتفاقا تشکیل این دادگاه است. و چطوره که امروز اینا یهو اومدن کارشون رو دارن تعطیل میکنن، انگار که احساس میکنن زمانش نیست زیاد حمله کنن، بذاریم بسپاریم به یکی دیگه، بگیم سپردیم به یکی دیگه. و دادگاه آبان رو به عنوان پایمال کردن خون عزیزترین فرزندان ازش اسم میبرن. این سیاست ادامه داره. ببینیم به کجا میرسه و موفق میشن چه اقدامات دیگه ای رو علیه این دادگاه سازمان بدن. نه فکر کنین وزارت امور خارجه و نامش موفق شد این دادگاه رو بی اعتبار بخواد بکنه. نه فکر کنید که جمهوری اسلامی بود و یه عده طرفداران جمهوری اسلامی در خارج از کشور. نخه، این دامنه دقیقاً یک مرکزی داره که اتفاقاً با نزدیک شدن به اصلی ترین آدم هایی که در رابطه با این دادگاه کار میکردن خودش رو نشون میده، یا در رابطه باهاش همکاری کردن، همراهی کردن، شهادت دادن و غیره. خلاصه یه مدت قهر کردن، برگشتن. اولین اقدامشون فکر می‌کنین چی بود؟ قول داده بودن که دیگه کاری کنن که اینا جرأت نکنن کاری بکنن. اولین کاری که کردن اومدن گفتن که شهادت سهیل عبدی که در دادگاه آبان شهادت داده بود، سهیل عبدی اون کسی هستش که در تظاهرات داره میدوه به طرف نیروهای سرکوب و بهش شلیک میشه و میخوره زمین، که خیلی از ماها و خیلی از شماها اون ویدیو رو وقتی دیده بودیم و از سرنوشت اون فرد بیخبر بودیم فکر میکردیم جلوی چشمان ما مثل قضیه نداناس آقا سلطان مجدداً کسی
قتلش فیلم برداری شد و مرگش چنین ترسیم شد. فکر میکردیم مرده، فکر میکردیم کشته شده و سهیل عبدی میاد در دادگاه آبان شهادت میده با چهره خودش. 1500 تصویر چیکار میکنه؟ به جای اینکه بگه این زنده است چقدر خوب، و شروع میکنه حرف زدن راجع به این که این دروغ هست و میگه سهیل عبدی اون نیست، ما اطلاعات دقیق داریم که اون نیست. سهیل عبدی کاری که کرد، با وجود اینکه اون موقع اکانت توییتر نداشت، اومد یه اکانت باز کرد، فیلم پاش رو گذاشت که گلوله خورده و دارن گلوله رو در میارن. پاش چون تتو داره و روی اون تتو مشخص پای معالجه شده امروزش رو گذاشت، یعنی نشون داد این منم. ولی مگه اینا اومدن چیزی گفتن، عذرخواهی کردن تا امروز یا توضیح بدن سر این؟ و اینا نبودن فقط یه دم پشت اینا وایستادن. اما در همون موقع کسانی بودن که تشخیص دادن که سیاست هایی که توسط 1500 تصویر داره پیش برده میشه، نتیجهش دوستان عزیز، نتیجهش ایجاد اختلاف بین نیروهای دادخواه هست، بین خانواده های دادخواه هست و حامیانشون، و هر نهاد و تشکل و اقدامی که به روشن شدن اون جنایت و فشار به جمهوری اسلامی اضافه بکنه. بر رو این دادگاه یک حکم 200 صفحه‌ای اعلام کرده که در اون از جنایات جمهوری اسلامی به عنوان جنایت علیه بشریت اسم میبره. تعداد زیادی از مسئولین جمهوری اسلامی و تصمیم گیرندگان رو نام میبره، متهم میکنه به عنوان کسانی که در دستور چنین جنایتی نقش داشتن. و این البته ارائه این حکم دادگاه به اتحادیه اروپا و نهادهای بین‌المللی دیگه و دولت‌ها باعث شد که کسانی مثل لیلا واسقی و ابراهیم رئیسی در اون دوره در لیست تحریم‌های حقوق بشری قرار بگیرن. بعد از این خب طبیعتاً با توجه به حکم دادگاه آبان و اتفاقاتی که افتاده بود، شروع کرد جمهوری اسلامی برخی از شاهدین این دادگاه رو که بدون پوشش و با هویت خودشون شرکت کرده بودن در این دادگاه رو تحت فشار بذاره، بازجویی بکنه، دستگیر بکنه. و علاوه بر اون هر کسی که داشت دادخواهی میکرد و خانواده های دادخواه رو بهشون فشار می آوردن. نرگس محمدی هم دستگیر شده بود به خاطر رفتن و دیدار با خانواده های دادخواه و این باعث شد که برگزار کنندگان دادگاه آبان به همراه تعدادی از سازمان‌های بین‌المللی بیان و یک بیانیه‌ای بدن و از جمهوری اسلامی و از دولت‌ها بخوان که جمهوری اسلامی رو تحت فشار بذاره که به این سرکوب و آزار آسیب دیدگان اعتراضات آبان ماه پایان بدن، به سرکوب و دستگیری خانواده‌های دادخواه پایان بدن، به کسانی که اومدن و در دادگاه آبان شهادت دادن و دارن به این دلیل مورد آزار قرار میگیرن به سرکوبشون پایان بدن. این بیانیه منتشر شد و بعد از انتشار این بیانیه که به نظر میاد یه بیانیه معمولی است، عده‌ای در خارج از کشور وظیفه خودشون میدونن در تو این اقدامات صدا رو بلند بکنن و به دولت‌ها، به نهادهای بین‌المللی، به رسانه‌های غیر فارسی خبر رو برسونن، بگن این اتفاقات داره میفته و شما مسئولید که اقدام بکنید در این رابطه و جلوی جمهوری اسلامی بگیریم بیش از این فشار و آزار رو تداوم نده در رابطه با این خانواده‌ها. منتشر میشه. بعد از یه مدتی یه بیانیه اومده از طرف 24 امضای خانواده و برخن کسانی که در دادگاه مردمی آبان شهادت دادن، خودشون اومدن روایت رنجشون رو کردن و مهم بود و خودشون خواستند اومدن. چه اتفاقی افتاد که این خانواده ها میان و بیانیه‌ای میدن علیه برگزار کنندگان دادگاه آبان؟ باور کردنیه براتون؟ و این اطلاعیه البته مورد سوء استفاده کسانی قرار میگیره که تا دیروز همصدا با رائفی پور و دیگر مقامات جمهوری اسلامی و تمام دستگاه تبلیغاتی جمهوری اسلامی که گفت این سیرک آبان است در لندن. ببینید این سیرک آبان از دهن کیا در اومده ها؟ تکرار شده ها. یعنی اینا
قشنگ اکو میدادن، یه رله گذاشته بودن صدا میرسه سوئد، سوئد میزنه میرسه آمریکا، از آمریکا میره فلانجا. شو و بالماسکه دادگاه آبان شو و بالماسکه دادگاه آبان شو و بالماسکه دادگاه آبان عجیب نیست براتون؟ و اینا رو شما وقتی بیاین تاریخاشو پشت سر هم نگاه بکنین، از یک روند بسیار حساب شده و سیستماتیک شما آگاه میشین. شما میبینین تنها کسانی که سود بردن از این موضوع جمهوری اسلامی بود. اون موقع ما نمیدونستیم کی پشت بیانیه است، ما نمیدونستیم کی 24 خانواده رو باشون حرف زده و قانع کرده که بیاید و موضع بگیرید علیه این بیانیه. اما امروز میدونیم که 1500 تصویر پشت این مسئله بود. با تک تک خانواده ها تماس گرفت. یادتونه بهتون گفتم ظرفیت بسیجش 20 تا 30 خانواده است. تونسته بود مجددا از همون ظرفیت استفاده بکنه و بیانیه امضا شد که مادر پژمان قلی‌پور و سوران منصورنیا از امضا کنندگانش بودن. خانواده قلی‌پور الان به سوران منصورنیا میگن تجزیه طلب و چپ و محکوم میکنن ساریخانی و چون رفته جایی که اون حضور داشته. میگم نه از دلایل وحدت اینا ما سر در میاریم، نه از دلایل اصلی اختلافات و دعواهاشون، فقط آسیبی که میبینه. و چون ما این تجربه رو داریم و میدونیم چگونه شهادت ها و روایت های ارزشمند خانواده های زیادی در دادگاه آبان بازیچه چنین تبلیغاتی قرار گرفت و سعی کردن دستاوردهای دادگاه آبان رو مبتذل بکنن، چون این تجربه رو داریم، میدونیم که این دعواها هر جایی که باشه در وهله اول جمهوری اسلامی ازش سود میبره و کسانی دامن زدن به این. و البته که ما به عنوان برگزار کنندگان بنا به ضرورت سکوت کردیم. ما محتوای اون دادگاه و اعتباری که این شاهدان داده بودن با طرح حقیقتی که دیده بودن خیلی مهم بود و نمیشد ما وارد دعواهایی بشیم که در نهایت حرف اصلیمون رو و حرف اصلی که در اون دادگاه زده شد رو به عقب برونه و ببره به حاشیه. در اون نامه، در اون بیانیه‌ای که خانواده ها دادن، اگه اجازه بدین از روش یه تیکه‌ایشو بخونم، میگن چند روز پیش بیانیه از سوی 15 سازمان حقوق بشری صادر شد که در آن به آزار و اذیت خانواده‌های دادخواه اشاره شده بود. پس از آن رسانه‌ها و شبکه‌های تلویزیونی به پوشش این بیانیه پرداختند و ساعت‌ها در مورد آن با اشخاص مختلف مصاحبه شد که هیچ کدام از آن خانواده‌های دادخواه نبودند. من میتونم این نقد رو امروز به ویژه بیشتر بپذیرم که یک عده از خانواده‌های دادخواه بیرون از ایران هستن، ولی واقعیت اینه که وقتی 15 سازمان حقوق بشری بیانیه میدن معمولا رسم بر اینه و درستش اینه که رسانه ها از اون 15 سازمان در وهله اول در مورد اون بیانیه، دلیل انتشارش، انتظاراتشون و غیره باهاشون مصاحبه بکنن. ولی این درست هستش که همیشه سراغ کسانی بروند که اون بیانیه در موردشون هست، از اونها هم بپرسند، از اونها هم بخوان که صداشون رو بلند بکنن، نظرشون رو بگن. و اگر چنین امکانی ایجاد میشد، شاید کسانی چون 1500 تصویر نمیتونستند به این بهانه خانواده ها رو تحریک بکنن و خشمگین بکنن، برای اینکه حق داره خانواده‌ای که فرزندش رو از دست داده احساس بکنه که جایی هم که میتونه حرف بزنه و موضوع درد اوست حذفش میکنن. معلومه شما میتونی این آدم رو راحت تشویق بکنی و تحریک بکنی به اینکه علیه اون آدم ها حرف بزنه. این وظیفه در وهله اول رسانه است. در وهله دوم وظیفه اون سازمان ها هم هست که اگر چنین ارتباطاتی دارند، به جای سخنگویان رسمی خودش میتونن در بسیاری موارد خود اشخاصی رو که با موضوع طرف هستن معرفی بکنن. ولی در شرایطی که ما داریم از آزار و اذیت خانواده ها حرف میزنیم، این شرایط رو شما تصور کنید. بعد فرض کنید تماس میگیرن با این سازمانی، بهش میگن ما میخوایم در رابطه با این بیانیه با شما صحبت کنیم. چه کسی رو میتونه در داخل کشور مجدداً
چنین درخواست رو بده و حواسش به مسائل امنیتی هم باشه. اما در ادامه ما بیش از این رو میبینیم، یعنی این خشمی که به طور واقعی ایجاد شده و حق دارن که از حذفشون در رسانه ها اعتراض بکنن و معترض باشن، اما مورد استفاده برای هدف دیگه قرار میگیره. اینجا نمیگن ما میخوایم از این به بعد چنانچه چنین بیانیه‌ای باشه درش دخالتگر باشیم، این نمایندگان ما هستن، این ما هستیم، هر کدوم میخوایم فردی بیایم یا به هر شکلی این نام تشکل ماست، از این به بعد نماینده تشکل ما رو دعوت بکنیم. در چنین شرایطی ادامه این بیانیه متاسفانه به ما نشون میده که حل موضوع اول تمام مسئله رو نمیتونست حل بکنه. میگن نکته اول این یک هشدار جدی به تمام رسانه است که هیچ کس نماینده ما خانواده‌های دادخواه نبوده و نخواهد بود و اگر قرار باشد کسی راوی رنج ما باشد باید از ما اجازه گرفته شود. ما که توانستیم در خفقان خفه کننده جمهوری اسلامی صدایمان را به دنیا برسانیم، از اینجا به بعد هم خودمان توانایی ادامه این مسیر را داریم. وقتی شما امضای این نامه رو ببینید که 24 خانواده امضا کردن، بعد حق دارن اون بیش از 1000 خانواده دیگری که تو این امضا همراهی نکردن بگن چجوری باید از شما اجازه بگیرن؟ چرا باید از شما اجازه بگیرن؟ ما بهشون اجازه میدیم. پس میبینید اختلاف نظر میتونه همیشه باشه، اما اینکه اینها بگن باید از ما اجازه گرفته شود که در رابطه با دادخواهی یا در رابطه با روایت‌ها یا کسانی که تو این حوزه کار کردن، کار تخصصی کردن و مهمه، در کنار صدای آسیب دیدگان و خانواده ها و دادخواهان صداهای دیگری در جاهای دیگری کمک میکنه به تقویت اون و نمیتونین شما حذف کنین. ولی این دوستان اومدن میگن که هر کی بخواد در این مورد حرف بزنه بعد از این بعد از ما اجازه بگیرین، چون ما نماینده نداریم. خب نماینده نداریم ولی افراد به اسم خودشون میتونن بیان حرف بزنن. اینجا میبینیم که تحکمی که در این نامه میشه انگار که آماده شده است، چون من شک دارم و بعدا هم متوجه شدیم این 24 خانواده با هم ننشستن اینو خط بزنن و با هم بحث کنن بنویسن و نه، براشون خونده شد و امضا کردن. تعجب میکنین؟ بعدا جریانشو بهتون میگم. در ادامه میگن این متن 12 صفحه‌ای که البته گفتن ما بعد از این هم در مسیر خودمون گام برمی‌داریم و غیره، یعنی در واقع هیچ فعالیتی کسی حق نداره بکنه. خب اینم به نظر شما میشه شما بخواین که در مورد یه جنایت بقیه حرف نزنن و همه رو بی‌اعتبار بکنین؟ حق آزادی بیان و تشکل و فعالیت دیگران رو هم سلب بکنین و البته حق بقیه بیش از 1000 خانواده دیگه که صحیح نیستن در این بیانیه و این بسیار مهمه و ما نمیدونیم، هنوز نمیدونیم نظر اونها در مورد چنین اقداماتی چیه، اما میدونیم که بسیاری از خانواده ها بهشون رجوع شد که این بیانیه رو امضا بکنن علیه برگزار کنندگان دادگاه آبان و علیه نویسندگان اون بیانیه و نکردن. این رو هم میدونیم و قدردان این هستیم که پرسشگر بودن. ما سوژه های بی اختیار بیانیه های شما نیستیم. فراموش نکنید ما تمام تلاش شما را خواهیم کرد تا حکومت قاتلان فرزندانمان سرنگون شود، اما شما با فعالیت هایتان و تقلیل، دقت کنید، تقلیل ظلم جمهوری اسلامی نه تنها کمکی نیستید بلکه مانعی سر راه ما هم شده اید. در اینجا ما 2-3 چیز داریم. یکی مجددا همون حسی که اینو ما تو جنبش‌های اجتماعی دیگه هم می‌بینیم، مثلا در مورد هر کسی که مثلا در مورد زنان کار کنه میان میگن شدی بازیچه دست فلانی، در مورد دادخواهی کار کنن میگن شدی نوچه فلانی، اینا دارن به اسمت میخورن، با فلان گروه اجتماعی کار کنین میگن. این روش رو دستگاه امنیتی تمام این سالها پیش برده و یه جوری هم ازش حرف میزنن مثل که یک پولی هم پشت صحنه است، پول خون قربانیان و عملاً مانع ایجاد وحدت بین کسانی که روی این موضوعات میتونن کار بکنن در خارج از کشور و وظیفه شونه بکنن، تحقیق بکنن، گزارش ارائه بدن، رایزنی بکنن با دولت ها، مانع سیاست خارجی جمهوری اسلامی بشن که کتمان این جنایاته. و یکی بیادش بگه که شما
ما سوژه منفعل بیانیه های شما نیستیم. دقیقاً گفتمانی که اینها یعنی شما سوژه کارهای اینا شدید و تحریک قربانیان علیه کسانی که دارن این کارا رو میکنن. بعدش هم در بقیه بیانیه هم سیاست همینه که ما خودمون میکنیم و شما مانعید. یعنی دادگاه آبان مانع امر دادخواهی بود. خب کسی فکر نکنم جلوی کسی رو گرفته ها، کما اینکه جلوی ما رو کسی نتونست بگیره. اتفاقا هرچه بیشتر روی این موضوعات کار بشه، در این موارد جلسه گذاشته بشه، بحث بشه، در اتاق عدالت انتقالی، در اتاق انتقام، در اتاق دادخواهی بحث بشه، مهمه و ما رو جلو میبره. خب بیان بکنن همه. و در ادامه مشخصا خطاب به برگزار کنندگان دادگاه آبان میگن حضور ما در دادگاه آبان صرفاً به دلیل استفاده از پلتفرمی برای رساندن صدای ما بود. خب اگه این پلتفرمی برای رساندن صدای شما میتونه باشه، پس مانع دادخواهی نیست، چون صدای شما تقویت دادخواهی باید باشه. میبینید یه مقدار به نظر میاد برخی وجدانها هم اونجا فکر میکردن ولی ما هم از این صدا استفاده کردیم، ما هم از این مکان استفاده کردیم. اما در این حال حالا کسی هم پای تلفن داره میگه اینا ولی خیلی آدمای عوضی، یعنی بنویسید علیهشون. و این بیانیه داره این تناقض بین آنچه میشنود و آنچه به طور عینی حس کرده در شهادت دادنش تو دادگاه آبان رو قراره به نفع امضای بیانیه حل بکنه. اما گویا هویت خانواده‌های دادخواه برای شما به شاهدین دادگاه آبان تقلیل یافته است و چنان نشان می‌دهید که تمامی فشارهای جمهوری اسلامی صرفاً به دلیل دادگاه آبان بوده است. خیر، این گونه نیست. ببینید یه دروغی گفته شده، چون بعداً خب ما هم سعی کردیم تحقیق کنیم، با خانواده‌های بسیاری تماس گرفتیم که چی شد این امضا. یادم میاد که وقتی یکی از همکارانمون تماس گرفت بود با یکی از خانواده‌ها، اونم گفته بودش که این چیزایی که شما میگین اصلا برای ما ناآشنا است، من سواد ندارم، من یه کارگر ساده ام و اون چیزی که برای ما خونده شد ولی اینی نبود که شما دارین میگین. یعنی یک چیزی برای اینا خونده شده بوده برای عده که اینها دارن خانواده‌های دادخواه رو فقط اومدن چون شهادت دادن در دادگاه آبان دارن میگن بهشون فشار میاد. ما این همه زجر تو این 2 سال خورده تحمل کردیم و چجوری اینا اومدن فقط میگن چون یه عده شهادت دادن به اون شاهدی و تقلیلشون دادن؟ چی خوندین برای اونا که این فکر رو کردن؟ کجای اون نامه چنین چیزی آورده شده؟ کجا اون 15 سازمان حقوق بشری چنین حرفی هست؟ اسنادش هست. پس دروغ به عنوان پایه کار دستگاه امنیتی اینجا برجسته است. و در ادامه میگن که شما نماینده ما هستید و غیره، که درسته، و میگن که ما به چشم خود دیدیم که چه کسانی تمام سعیشان را کردن تا کشتار آبان را که ما به چشم خود دیدیم تقلیل دهند و تعداد جانباختگان را از هزاران نفر به 300 نفر محدود کنند. نه در بین دادخواهان و نه در بین مردم ایران جایی ندارد. ببینید دوباره از اون دروغ این که یه عده‌ای تقلیل دادن استفاده شده و این برای نویسندگان بیانیه قطعیت پیدا کرده که چنین تقلیلی از کشته شدگان آبان در خدمت سفیدشویی سیاست‌های جنایتکارانه جمهوری اسلامی به کار رفته. این بازی را تمام کنید. خون عزیزان ما قابل معامله نیست و ما در این مورد با هیچ شخص و یا سازمانی شوخی نداریم. من کاملا تایید میکنم این رویکرد رو. اگر برابر این موجود خونخوار به نام جمهوری اسلامی که بیش از 1500 نفر را در 3 روز کشت ایستاده ایم، مطمئن باشید برابر شما هم میستیم. من امیدوارم که هر دوی ما، همه نویسندگان و ما مشترکاً جلوی جمهوری اسلامی وایسیم. مسیح علی نژاد هم این بیانیه رو منتشر کرد. خودش تو دادگاه آبان شاهد بود، اومده بود این بیانیه رو منتشر کرد و اینکه ظاهراً میدونست که به هر شکل غیر منصفانه است نسبت به دادگاه و اون بیانیه و اما
این اتحاده همینجا نمیمونه. بعدا میبینیم که درگیری بین 1500 تصویر حسین رونقی و مسیح النژاد هم شکل میگیره، یعنی اینها هم با هم درگیر میشن. ادمین صفحه پیج 1500 تصویر ببینید چی میگه راجع به اینا. این صداش. اگه قرار اینجا رئیس جمهور آینده در خارج تعیین کنم باشه، ولی شما رو عاطفی کسی سگم حساب نمیکنه. بابای همین من نمیفهمم. یعنی اصلا آخه میگم انقدر قابل فهم نیست، چون دارن سر هیچی میجنگن، سر چیزی که وجود نداره. برای همین آدم نمیفهم. خب چیزی که وجود نداره آدم نمیدونه که، یعنی اصلا یه چیز عجیب غریبیه بابا. اون مسیح مادر جنده اون حداقل میگه آقا من فاند میخوام، من مادر جنده من فاند میخوام. خب پاس خواهد کسته فاند تو بگیر به کی رم اصلا کس ببین کشه به دست. بابای من به تک تک اینا از مسیح گرفته، همه درستی از مسیح بله گرفته تا اسماعیلیون، بله تا سروتیچ کسش، تا رونقیش، تا توکلش، تا همشون. خب من اینطوری بودم بیاین 1500 رو بگیرین دست خودتون، من میرم کنار، همه چیش مال شما ولی کار کنین. من بابت ادبیاتی که توی این وایس شنیدین عذرخواهی میکنم، جای تاسف داره، ولی فقط برای اینکه بدونین کیا قرار بود کف خیابونی بیان صادقانه دفاع بکنن از خون عزیزترین بچهای این سرزمین. ببینید با چه ادبیاتی اینا هفته کی هستن. فعالین حقوق بشر، سازمان هایی که در مورد آبان کار کردن، گزارش تهیه کردن و تمام دیگرانی که همدلی کرده بودند با این خانواده ها و آسیب دیدگان، همه مورد تخریب قرار گرفتن تحت عنوان اینکه دارن کاسبی میکنن یا نون، این جمله معروفی که از دهن بسیاری در میاد و میآمد که نون در خون فرزندان ما میزنند و غیره. برای کسانی که تلاش کرده بودن لااقل به سهم خودشون و به وظیفه خودشون علیه جمهوری اسلامی و علیه این جنایت صداشون رو بلند بکنن. همه این فوشا داده شد بدون اینکه سندی بیارن. در مورد دادگاه آبان گفتن اینا میلیون ها دلار گرفتن، هیچگاه نه سندی ارائه دادن و نه عذرخواهی کردن. این ایرج مصداقی می آمد گاهی اوقات تا 10 دقیقه علیه دادگاه و اینکه چه پولای خورده شده. برید ببینید چه پولای اینا گرفتن و خوردن. برای گرفتن پول و پشتیبانی مالی حاضرن به هر خفت و خاره‌ای تن بدن. برید ببینید خانواده های دادخواه هم علیهشونه. سیرکه مسخره آبا معلوم نبود. این بابا مشکلش چیه از طرح جنایت جمهوری اسلامی؟ چرا تا امروز یه سند ارائه نداده برای حرفاش؟ هیچ کدومشون. علیرغم این همه حرف که زدن راجع به پولهایی که اینجا رد و بدل شده، نتونستن یه سند ارائه بدن یا شواهدی ارائه بدن که بتونن حرفاشون رو ثابت کنن. چندین سال میگذره دیگه. دروغگویانی که وظیفه‌شون فقط قطع رابطه سازمان‌های حقوق بشری، فعالین این حوزه و ضربه زدن به افشای جنایت جمهوری اسلامی و مستند کردنشون. در واقع داشتن جمهوری اسلامی رو در رابطه با جنایت آبان از زیر ضرب، خواسته یا ناخواسته، بیرون می‌بردن. بعد گفتن فاندین و باندین و اینا، اگه فاند توش باشه میرن دنبال یه چیزی و غیره. بعد نپرسیدن از خودشون که اگر موضوع شما هزینه هاییه که یه کسایی خرج میکنن و بدون سند و مدرک به ما اتهام زدین، راستی این پول هواپیمای امیرحسین اعتمادی از واشنگتن به هامبورگ رو کی داد؟ این سفرهایی که تمجیدگران شاهزاده رضا پهلوی دائم دارن به اسرائیل میکنن، کوچیک و بزرگشون، دسته دسته، از کجا میاد هزینه هاش؟ هزینه اون استیج تظاهرات هامبورگ از کجا تامین شده بود؟ یا اون یکی که میگه 250 تا پرچم و من آوردم، 400 تا پوستر و پلاکارد رنگی و عکسای شاهزاده رو فلانی چاپ کرده بود. اینا رو کی هزینه‌شو میده؟ شما شفاف باشین دیگه. تظاهرات شما فراخوان داده بودین دوستان. همه اینا گفته میشه و هنوز ادعای کار خودشون میکنن، تا اینکه در شهریور 1403 1500 تصویر یهو میاد میگه ما تعطیل میکنیم.
خانواده هایی که نه جزو این 24 خانواده‌ای بودن که اون بیانیه رو امضا کردن، نه جزو خانواده هایی بودن که تونستن یه موقعی صداشون رو به جایی برسونن، سعی کردن این صفحه‌ای رو که خیلی ها تبلیغش رو کردن به عنوان جایی که صدای بچهشون باشه، روایتشون، فیلم، تصویر بچهشون رو بتونن اونجا منتشر کنن، اسنادشون رو به اونجا فرستادن و 1500 تصویر و همه این مجموعه رو که مجموعه است که باید قابل دسترسی میمون برای مردم ایران، برای دادخواهان و خانواده های دیگه، همه رو از دسترس خارج میکنه. به همین سادگی. این به بعد تجربه میکنیم برای آینده، نه؟ یه چیزی از دست دادیم، اعتمادمون ضربه خورده، ولی دفعه بعد نگاه میکنیم ببینیم در خدمت چه هدف سیاسی و چه کسانی پشت یک حرکت هستن. حالا چی میشه که میفهمیم که ادمین صفحه 1500 تصویر کیه؟ همتون مشتاقین بدونین دیگه. توی این گیرودار دعوایی رخ میده بین 1500 تصویر و خانواده پژمان قلی‌پور. یعنی وقتی که مادر پژمان قلی‌پور راه میفته و میره به نشست مونیخ همراه پسرش پیمان قلی‌پور و خانم سمیه ساریخانی یعنی مادر عرفان دشتی هم میره اونجا و البته یادتونه که این دو خانواده در کنار شاهزادهشون خیلی با افتخار هر دو وایستاده بودن و عکسای بچه‌هاشون دستشون گرفته بودن و غیره و در اون در واقع زمان نیز خانم کیانا عظیمیان یک دونه پست اینستاگرامی گذاشت که اجازه بدین از روش بخونم که در مورد این خانواده‌های دادخواه چی گفت. همونایی که ایشون تماس گرفته بود، تحریکشون کرده بود علیه دادگاه آبان، علیه نرگس محمدی، علیه فعالین و دیگران بیانیه بدن، بعدن البته شد به علیه خودشون. در اینجا ولی ایشون برمی‌داره مینویسه حسرت این چند سالی که عمر و زندگیم رفت رو نمیخورم که اگه این سالها نبود هنوز همون بچه خوشخیال ساده بودم که با اولین اشک اینا از خودش بیخود میشد و جونشو میذاشت براشون. اگه این سالها رو، یعنی من اون کارا رو میکردم، الان دیگه پشیمونم و الان به رشد رسیدم. اگه این سالها رو به چشم خودم نمیدیدم، اگه درد تک تک اون خنجرایی که با بیرحمی تمام از پشت و جلو زدن هر روز و هر لحظه با هم نبود، اگه یعنی اون زخما نبود، هنوزم باور نمی‌کردم پشت اون لباس‌های سیاه و زاری و شیون چه رذالت عمیقی پنهان شده. ببینید کسی که ادعا می‌کرد در خدمت دادخواهی داره قدم برمی‌داره، امروز میاد تحقیر میکنه شیون، زاری و لباس سیاه مادران از در واقع دادخواه رو. یعنی حتی در حد به رسمیت شناختن رنج اینا در از دست دادن فرزندشون همدلی نداره. بیان پاسخ بدن اونایی که اینا رو به عنوان ساده ترین بیالایش ترین بچه های کف خیابون معرفی میکردن. قربانی و قاتل به یک اندازه پست و به اندازه پلیدترین آدم های تاریخ، نمک نشناس و بیشرم. ببینید چه صفاتی استفاده میکنه. حسرتی نیست که اگه این چند سال نبود منم الان به یه خوشخیالی بودم مثل شما که خیال براتون میداره که صدای آزادخواهی از دهن اینا میشه شنید که اصلا اینا آزادی میفهمن چیه. پنه پس نوشت کسی خلاصه مسیج نده و الا حوصله ندارم و بلاک میکنم و الی آخر. اینا یه موقعی با این خوب بودن و اسناد میفرستادن براش، بهش اعتماد داشتن، با اون کمک میکردن دیگران رو بزنن، حرفای اون رو باور میکردن و به واسطه اون حرفا بیانیه میدادن. ببینید چی در اومد. هشدارهای کسانی که تجربه دارن رو جدی بگیریم، نه اینکه حتما عمل کنیم بلکه جدی بگیریم، نگاه کنیم ببینیم چی داره پیش میره. و توجه کنین در این فقط خشم و تنفر و بی‌حرمتی که میکنه نهفته نیست، یک خط سیاسی داره پیش برده میشه. وقتی یه خانواده معمولی جامعه ایران با تمام ناآگاهیشون، با تمام آنچه که شما میتونین بهش نقد داشته باشین، میذاره کنار قاتلان فرزندشون، یعنی میگه قاتل و قربانی به یک اندازه پلید. فکر می‌کنین داره برای کی کسب هویت میکنه؟ برای جمهوری اسلامی. جمهوری اسلامی هم همینجوریه. مثلا اینا خانواده‌هایی که بچهشون کشته میشه با اون کسایی که میکشن یکیه. به همرم جمع میبنده ها.
پیمان قلی پور برمیداره و یه استوری میذاره و میاد و راجع به ادمین 1500 تصویر مینویسه و میگه که این کیانا عظیمیان هست، او رو متهم میکنه. دقت کنین، متهم میکنه که در قتل مادر فرهاد مجدم نقش داشته. 1500 تصویر یعنی کیانا عظیمیان. میگه شما در به مصادره گذاشتن و ضبط خونه خانم ناهید شیرپیشه هم نقش داشته و او رو متهم به همدستی با اطلاعات میکنه. آیا راست میگه پیمان قلی پور؟ ما نمیدونیم، اما یه چیز رو میدونیم، اون کسانی مثل حسین رونقی و بسیاری دیگر که 1500 تصویر رو معرفی کردن، از مردم خواستن بهشون اعتماد کنن. حسین رونقی مشخصا دقیقاً گفت ناشناسهایی از کف خیابون، از بین مردم. شما یا میشناختین چنین معرفی کن یا هر کسی میتونه الان یه همچین جایی رو بزنه، شما میاری میندازینشون به جون خانواده ها، حتی ندونین کی پشتشه. شما باید بیاین پاسخ بدین. اگر پیمان قلی پور داره اتهام میزنه بهش بگید داری افترا میزنی و اتهام میزنی و بس کن. و اگر راست میگه باید بگید که اون موقع دفاعتون چی بود و نه اینکه پیمان قلی پور میگوید پس درست است. ما اتفاقا از همون موقعی که پیمان قلی پور و خانم رمضانی مادر ایشون وایستادن کنار ادمین 1500 گفتیم 1500 با دستگاه اطلاعاتی قطعاً همسو داره حرکت میکنه. و این فقط ما نبودیم که این حرف زدیم، کسایی که میزانی هوش داشتن و تجربه سیاسی داشتن و توجه داشتن هم اینو دیدن. شراگیم زندم اون موقع نوشت. اجازه بدین از روش بخونم دقیقاً چیزیو که گفت. شراگیم زند اون موقع نوشت در بررسی در واقع اکانت 1500 تصویر، نوشت دستگاه امنیتی جمهوری اسلامی پس از کشتار آبان و پیدا کردن ثباتی نسبی با همه قدرت و تمام ابزارهایی که در اختیار داشت، جنگ روانی بزرگی را علیه کسانی شروع کرد که در زمانی که ایران با قطع اینترنت خاموش شد نور بر روی جنایات دیده نشده انداختند. ابزار اصلی و تعیین کننده برای این جنگ هم نفوذ بین بعضی از خانواده‌های دادخواه و جلب اعتمادشان برای بی‌اعتبار کردن کسانی بود که بیشترین نقش را در مستند کردن جنایات و انعکاس صدای قربانیان داشتند. و اونجا در واقع مشخصاً از این سیاست تخریب کسانی که در تو جنایات دادگاه آبان نقش داشتن در نور تاباندن بر این جنایات حرف زد. حالا کیانا عظیمیان کیه؟ دختر که وکیل دادگستری است تو ایران و بود، یعنی الان فرانسه هستن هر دوشون. و این همونیه که توی اسپیس توییتر میگفت ما با این موبایل های قرازمون نتونستیم فیلم بگیریم و الا خیلی صحنه ها دیدیم. برای اینکه میخواست خودش رو شاهد جلوه بده، سند براش نداشت، برای این باید میگفت من موبایلم قرازه است. ایشون از 88 میره خارج برای درس خوندن. بعد البته در دوره روحانی آنچنان منقلب میشه از اتفاقاتی که داره در ایران میفته مثبت، نامه‌ای مینویسه در دفاع از انتخابات. این نامه آنچنان مورد توجه آقای تاجزاده قرار میگیره که منتشر میکنه در صفحه خودش. حالا دیگه باعث چه فعل و انفعالات و ترقی ایشون میشه در کجا ما نمیدونیم. من فقط یه تیکشو میخونم ببینین تو چه حال و فضاییه. این که اومده بود داشت همه رو متهم میکرد به انواع خیانت و جنایت و غیره. میگه 7 سال پیش که پر بودم از افسردگی و غم 88، یعنی اینو سال 95 نوشته، رفتم به بهانه اینکه درسی بخونم. میشد همینجوری بریم درسی بخونیم، انقدر خانواده داشتن که بفرستن ما درس بخونیم. یه موبایل قراضه داشتیم، به بهانه اینکه درس بخونم که روزی بتونم حصر رو بشکنم، زندانی‌های سیاسی رو آزاد کنم، یک تنه بتونم ایران رو سبز کنم و همه برگردیم و کنار هم زندگی کنیم. این اگر آدم متوهمی نباشه دروغوه. امروز برگشتم و دیگه اونقدر آرمانگرا نیستم. باریکلا تاجزاده چقدر خوشش اومده. اما وای بر من اگر از تک تک کلمه های کتاب ها و درس هایی که این چند سال خوندم استفاده نکنم تا بیستم مقابل شمایی که خنجر بر گلوی خنده های این مردم گذاشتید و به نام حمایت از اونها دست به دامن ترامپ شدید تا ویرانه از امید
این مردم بسازید. گرفتی؟ کیانا عظیمیانه ها داره میگه من برگشتم هر آنچه در این 7 سال یاد گرفتم رو استفاده میکنم تا در مقابل شمایی بیستم. با جمهوری اسلامی کاری نداره، فکر نکنید. میگه ماها، یعنی حالا ما که سراغ ترامپ نرفتیم، یه عده دیگه رفتن که الان بغل دستگاه سلطنت هستن که رفتن سراغ ترامپ گفتن حکومت نظامی کن. خب همین الان هم سراغ نتانیاهو هن. این داره می نویسه من خنجر بر در واقع شما خنجر گذاشتین بر خنده های مردم، جمهوری اسلامی رو گوشه کنار و من قول میدم که جلو شما بیستم. البته که مارم جز اونا حساب میکنه. این هر کی که راجع به جمهوری اسلامی تو خارج حرف بزنه و افشاگری کرده و اعتراض کرده و مهم بوده کارش، در واقع عامل خنجر گذاشتن به خنده های مردم میشناسه، به زعم خودش با اسم خودش منتشر کرد. چی میشه که 1500 تصویر میزنه در آبان پس از 1 سال و بعد این اتفاقا میفته؟ اینه که میگه که آی بیایید، نرگس محمدی گفت انتقام نداد خواهی. این همونه که اومد گفت آی بیایید شما رو به شاهد آبان تقلیل دادن، شاهد دادگاه آبان تقلیل دادن و گوشن کنار نرگس محمدی. این همانیست که اومد گفت آی بیایید دارن از خون بچهای شما استفاده میکنن و نمایندگیتون رو گرفتن. و ببینید ما داریم در واقع تلاش میکنیم که به اینها اجازه ندهیم و خانواده هم اعتماد کردن. یادم یه بیانیه هم گوشه بودن که کسانی که تو مدرسه مسموم شدن و رفتن بیمارستان ولی از ترس دستگیری اسنادشون رو نمیتونن به کسی بدن، برای ما بفرستن که ما با پزشکان و غیره در میون بذاریم بتونیم تشخیص بدیم این چه سمیه. یعنی یه عالم خانواده ممکنه اعتماد کردن و اینا رو به اینا دادن. هشدارهای ما بی تأثیر بود. من فقط یه سوال همون اول کردم، باز دوباره میکنم. سوال اینه که ربط رائفی پور و کیانا عظیمیان و ایرج مصداقی چیه که با کنار سیاست رسمی جمهوری اسلامی که از تریبون وزارت امور خارجه میاد یک چیز میگن: سیرک آبان، نمادین، نمایشی، سوء استفاده و واژه‌های یکسانی که تمام این سالها برای تخریب فعالین در خارج از کشور و سازمان‌های حقوق بشری انجام شد. 1500 تصویر امروز ممکنه برای خیلی از ما یک موضوع یا پرونده بسته شده است، اما پرونده های مشابه همچنان بازه. پرونده هایی مثل غزال مدیریان و دیگران. تفاوت اتفاقاتی که در دهه 60 و پس از اون افتاد و این اتفاقی که به ویژه در سالهای اخیر شاهدش هستیم که متاسفانه افراد خانواده‌ای که کشته میشن، عزیزانی که از دست میرن، خانواده هاشون آرمان سازی یا برای اونها میکنن یا آرمان های خودشون رو جای آرمان های اونها تحویل جامعه میدن و این سیاسی کردن به معنای ایدئولوژیک و تشکیلاتی و حزبی کردن موضوع دادخواهی هستش. هر جایی که شما عکس فرزندتون رو به عنوان مشروعیت برای خط سیاسی خودتون استفاده کردین، حق دارن آدما بگن این ولی ربطی به دادخواهی نداره، این حق شما سرکاری بکنین. ببینید چه اتفاقی میفته. ایشون خانم رمضانی، ببینید فردای اون تظاهرات یا عصر اون تظاهرات جمع شدن توی رستوران. ضحاک کاری کرد که 6 سال مادران ایران توی ماهی که قرار بود جشن شادی برگزار بشه، ماه غم شد، ماه درد شد، ماه خون شد. ولی من مادر آبان همینجا
قسم میخورم که به خاطر شاهزاده رضا پهلوی و تمام شاهان امروز شادیم و زادروز رضا پهلوی رو جشن میگیریم و به تمام ایرانیان شادباش میگیریم. خب اینجا خانم قلی‌پور از موقعیت یک مادر دادخواه خودش رو به یک فرد فعال سیاسی تبدیل کرده و البته که آدم ها حق دارن هم دادخواه باشن هم فعال سیاسی، ولی پیوند زدن اینها به این شکل که به نوعی مصادره جنبش دادخواهی معنی میده عملاً به ضرر این روند هست. و این نمونه برخوردها تنها در اینجا دیده نمیشه. در مورد نسرین شاکرمی هم همینه، مادر نیکا شاکرمی که ایشون نیکا در تظاهرات کشته شده، ولی ایشون در اینستاگرام خودش برای اینکه الان شده طرفدار رضا پهلوی میاد مینویسه که دیشب نیکا رو در خواب دیدم، همینجوری داشت میرفت یهو چرخید گفت مامان فقط شاهزاده. این مصادره فکر و عملیات کشته شدگان و عزیزان این خانواده هاست. شما دارین حرفی رو میذارین تو دهن کسی که میدونین این جامعه دوستش داره. ببینید در مورد قتل داریوش فروهر و پروانه اسکندری فرزندشون پرستو فروهر در مورد تلاش هایی که داشته برای اینکه با وجود اینکه پدر مادرش شخصیت های سیاسی مهمی بودن، دهه ها فعالیت سیاسی داشتن و شناخته شده بودن، زندانی بودن، قبلا مطلب می نوشتن، آدم های اهل فکر بودن و یعنی شناخته شده بوده در جامعه به عنوان کسی که تعلق داره به حزب معین، یعنی حزب ملت ایران، اما هیچگاه اجازه نداده که دادخواهی ایشون، دادخواهی برای این دو عزیزش مصادره بشه. به اعتقاد من اصولاً دادخواهی یا ایستادگی بر سر حقوق بشر یک امر که میتونه جریان‌های سیاسی متفاوت رو، دیدگاه‌های متفاوت رو کنار هم قرار بده برای دفاع از حقوق مردم. این که این جریان به حق خواهی خودش برای همه متعهد بمونه و در واقع به نوعی بازیچه سیاست ورزی هایی که صرفاً به صورت مقطعی در پی بالانس قدرت هستن نشه، این به هر صورت به نظرم وظیفه‌ایه که بر دوش دادخواهان هست. ببینید وقتی خانم محبوب رمضانی مادر پژمان میاد و میگه که من میخوام که انتقام بگیرم و قاتل پسرم رو قلبش رو ببینم، یعنی قلبش رو در بیارن، زمانی که این رو طرح میکنه فقط بیان خشمش نیست، این بیان یک آرزوست، یک خواسته است و در مخاطبین خودش کسایی که میشنون که آدمهای بسیار متفاوتی هستن با انگیزه و حساب و قابلیت‌های متفاوت، در بخشی از اونها میتونه حس تشویق به کشتن و برآورده کردن آرزوش رو تقویت بکنه. یعنی کسانی احساس مسئولیت بکنن که الان موظفن آرزوی مادر پژمان رو برآورده بکنن و اینجا خطره. در واقع شما دعوت میکنید به تکرار کشتار، دعوت میکنید به انجام یک قتل و اگر کسی اعلام بکنه بگه فلانی در فلان خیابون باعث قتل پژمان بود و آرزوی شما رو هم بدونه و بخواد انجام بده، در اون چرخه که ممکن هم هست اطلاعات غلطی باشه، آدم بیگناهی سرش بره بالای دار، شما در اون چرخه نقش بازی میکنید. اینجاست که موضوع انتقام در واقع پیوند میخوره با اینکه چقدر شما وقتی از انتقام حرف میزنید اساساً با موضوع دادخواهی با هم مرتبطه و میتونه در خدمت دادخواهی قرار بگیره. خب هیچ جا. دادخواهی صحبت از حقیقت میکنه، شنیدن حقیقت از زبان کسانی که در این جنایات سهیم بودن یا شاهدان این اتفاقات بودن.
عدم انتقام رو به عنوان یکی از اصول دادخواهی که میگه عدم تکرار و دانستن حقیقت و عدالت در رابطه با کشته شدگان یا قربانیان و از سوی دیگه جبران خسارت برای قربانیان، همه این مسیرها باید طی بشه. خانم قلی‌پور خواهان انتقامه. وظیفه سازمان هایی که یا جاهایی که اینا باشون نزدیکن و ارتباط دارن که این وظیفه ایناست که بیان این توضیحات رو بدن. اما یقین دارم که این انتظار رو نمیشه از سامانه پهلوی و امثال امیرحسین اعتمادی و رضا پهلوی و غیره داشت. چرا؟ برای اینکه اینها نیاز دارن الان به این طیف، نیاز دارن که اینا رو در عکساشون داشته باشن و با دیدن وقایعی که داره رخ میده و شکل حضور این مادران دادخواه در مجالس و تظاهرات هایی که هست، این سوال رو برای من پیش میاره که این دوستانی که اینقدر نگران بودن که ازشون استفاده ابزاری بشه، آیا چنین استفاده ابزاری رو نگران هستن که از سوی کسانی چون امیرحسین اعتمادی و بقیهشون نیز صورت بگیره و هر کدوم رو تا اونجایی که به نفعشون ره در مدار در واقع سامانشون نگه دارن و هر وقت لازم نشه حذف بکنن. ما این روند رو خب در رابطه با سبا بختیاری دیدیم، در رابطه با کسان دیگه دیدیم، در رابطه با خواهر برادر خانم فاطمه سپهری دیدیم. آیا اینها نگران استفاده ابزاری در حال حاضر هم هستند؟ ممنون از اینکه تا این لحظه با من بودین و این برنامه رو دنبال کردین. لایک و کامنت یادتون نره تا این برنامه بیشتر توسط یوتیوب توصیه بشه و دیده بشه و مثل همیشه ولتاژ رو دوست داشته باشید.